سلام. جلسه قرار هست با هم صفحه ساین اپ ثبت نام اپلیکیشنمون رو طراحی بکنیم و میام یه دونه کپی از همین صفحه ساین اپمون میگیرم، از این آلت رو نگه میدارم، یک کپی ازش تهیه کنیم اینجا میذارم. صفحه ساین اپمون خیلی شبیه صفحه لاگین هست، تا چند تا فیلتر رو باید اصلاح بکنم. خب اولا این بخش رو و این رو بهشون نیازی نداریم، پاکشون میکنم. این بخش این و این رو هم یه من فعلا میگرم پایین قرار میدم. اسم این رو باید ویرایش بکنیم، بذاریم ساین اپ و فیلتری که مد نظرمون هست رو اینجا اضافه بکنیم. خب از این من یک کپی تهیه میکنم، بذارم اینجا. یک کپی دیگه هم ازش میخوایم اینجا. این ساین اپ رو هم یه مقداری میبرم بالاتر و خب بذارید یه مقداری فاصله این فیلتر رو من کمتر بکنم که فضای کمتری بگیره. اینا رو یک بار دیگه من دیلیت میکنم از اینجا. رو من فعلا لاکش کنم اینجا. خب بخش رو من دوباره دیلیتشون میکنم و این رو هم بذارید الان لاکش کنیم. بذارید دوباره اصلا این رو کپی کنیم بهتره. خب این و این رو من پاک میکنم، این رو هم لاکش میکنیم و اینا بذاریم پایین و از این مورد و این مورد یک کپی من تهیه میکنم و میذارم اینجا. خب الان بهتر شد. این رو گفتم باید بکنیمش ساین اپ برای ثبت نام و برای ایمیلمون اینجا ایمیل آدرس رو باید وارد بکنه که داریم. این رو ما قرار میدیم این رو میذاریم یوزر نیم در زوم کنیم اینجا، جاش رو اینجا مشخص کنیم. یه یوزر نیم رندوم اینجا من فعلا بذارم، مثلا گرافیکسار رو هم اوکی کنیم. پسورد رو داریم، این رو فیلدش رو میذاریم your age که سنش رو وارد بکنه کاربر و این بخش رو هم کلا دیلیتش میکنم. سنش رو هم بذارید از همین کپی بگیرم یه دونه، بیام بذاریم اینجا و رو مثلا بذاریم مثلا 22. خب اینم از این. ایمیل و پسورد رو هم که اینجا قرار دادیم، بذارید لایه ها رو یک سرسامونی بدیم اینجا. خب پسورد دوتا داریم، یکی این هست یکی این هست. این رو اسمش عوض کنیم، بذاریم
ایج. خب دیگه چی داریم؟ ایمیل، خب اینو من بازش کنم. این 22 باید بره داخل لیر ایجمون قرار بگیره. الان درست شد. این پسورد، اینم ایمیل. اوکی، اینو میذاریم یوزر نیم. درست دادم؟ یوزر نیم، این از این و ایمیلمون هم درست شد. بخش ساین اپ که این هست. یه مواردم درسته. این ارو رو هم داریم اینجا. اوکی، forget password. forget password رو دیگه اینجا نیاز نداریم چون صفحه ثبت نام هست. این رو من میذارم have an account که اسم این رو هم اوکی شد. خب have an account، این هم لاگینش و تغییر بکنه بشه sign up و اینم باتن ساین اپ و تمام. خب مورد دیگه هم ببینیم هست یا نه. زوم اوت بکنیم. خب نه، این هم از صفحه ثبت ناممون. صفحه هوم پیج لاگین و ثبت نام رو ایجاد کردیم. تو جلسه آینده با هم صفحات بعدی اپلیکیشن رو طراحی می‌کنیم.